سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما مردم ایران هستم. شما مردم غیور فهیم همیشه در صحنه انقلابی آگاه قبل از انتخابات که بعد از انتخابات میشید مردم قدرنشناس نمک به حروم. من بارها گفتم ما مردم ایران ما غالبا نمک به حروم. چرا؟ چون دیگه آدم حسابتون نمیکنن و پای منبرتون نمیشینن و تلویزیونتون رو نمیبینن و توی انتخاباتتون شرکت نمیکنن و تن به قوانین قرون وسطاییتون نمیدن؟ خب این دلیلش نمک به حروم بودن اونا نیست که، علتش تخم حروم بودن شماهاست. اینا اصلا فکر نمیکنه این مملکت چجوری نگه داشته. کی گفته؟ ما همه میدونیم شما مملکت رو چجوری نگه داشتین. اقتصاد و صنعت شو با سلام و صلوات، قدرت و پولش با چنگ و دندون. خدا نگه داشتم به دست کی؟ ولی به دست هر خر دیگه ای داده بود. خر به معنی واقعی یا همونا که از قبرس میارن. الان بعد 45 سال دلار نهایتاً 6000 تومان قیمت داشت، نه 60000 تومان. امنیت برای شما بود که وقتی میخوای تعطیل میشه راه بیفتی از این سر ایران بری به اون سر ایران در امن و امان، کسی بهت کاری نداره. کجای دنیا این؟ از آذربایجان به جنوب امن و امان؟ والا با هواپیما بری که ممکنه موشک بخوری، با پراید بری که ممکنه ترمزت نگیره، با اتوبوس که ممکنه چپ کنی، با قطار بری که ممکنه از ریل خارج بشه. مگه یکی مغز خر خورده باشه پاشه پیاده از اون سر کشور راه بیفته بره جنوب؟ در اون صورت شاید در امن و امان برسه مقصد، اونم تازه اگر تو راه به گشت ارشاد نخوره. خب میدونین حجاب یه امر فطریه، چون حیا یه امر فطریه. ای کاش عقل و شعور و شخصیت و شرف و انسانیت هم یه امر فطری بود که یه عده سرشون رو کمتر بکنن تو مردم. کلا انسان‌ها ولا انسان‌های نخستین وقتی که تو مطالعات تاریخی انسان شناسی نگاه می‌کنی، این شد یه حرف درست و منطقی. خیلی خوبه که واسه توجیه اعتقادات و عقایدتون نگفتید تو آمریکا و اروپا و کشورهای پیشرفته هم حجاب هست و به جاش به ناندرتال‌های ما قبل تاریخ استناد کردید. دمت گرم. من دیگه چیزی واسه اضافه کردم به این موضوع ندارم. یکی از تمایزات انسان نسبت به حیوانات پوشش بوده. واقعا هم همینطوره. مثلا من الان میخواستم یه لحظه لخت تو رو تصور کنم، دیدم نیازی نیست. هر کی 10 دقیقه بشینه پای حرفات کاملا متوجه میشه تفاوتی که تو با گاوداری همین کچلواریه که تنته. پوشش برای انسان ها صرفا برای محافظت از گرما و سرما نبوده. اطلاعاتش به قدری از فلسفه پوشش انسان‌های اولیه دقیقه که انگار داره در مورد اقوام درجه 1 حرف میزنه. یعنی با خود اونا صحبت کنیم میگن ما همینجوری یه چیزی میپوشیدیم ما مون رو نیش نزنه، ولی ایشون میدونه که نه، واسه رعایت عفاف و حجاب بوده. بزرگترین نگرانی که برای حضرت آدم پیش اومد وقتی که به شجره منحی نزدیک شدیم بود که لباساش ریخت. سعی کرد با برگ‌هایی که تو بهش بود خودش رو بپوشونه. اون موقع رو نمیدونم، ولی الان هر کی دیگه هم به جای حضرت آدم بود برگاش میریخت وقتی میدید یکی داره با این جزئیات در مورد 200-300 هزار سال قبل حرف میزنه. ضربه بزرگی به ترکیه زد آتاتورک. الان متوسط هر مردی با 15 زن شریک جنسی. بچه خودتون کنترل کنید. واقعیت نداره. والا این آمار معنیش این نیست هر مرد همزمان با 15 نفره. یعنی مثلا تو تمام 45 سال عمرش با 15 نفر بوده. دوما این که کلا یه نظرسنجی درپیته که اعتبارش در حد همون نظرسنجی صدا و سیمای شماست که نه دولت ترکیه نه مرکز آمارشون بلکه یه شرکت تولید کاندوم انجام داده. شرکتی که کاش بابای تو هم از محصولاتش استفاده میکرد. متوسط بود که من بهتون گفتم و یعنی توی متوسط یعنی ممکنه بعضی
50 تا شریک جنسی داشته باشن، بعضی 5 تا شریک جنسی داشتن، متوسطش شده 15 تا شریک جنسی. 50 تا؟ یعنی فیلم پورنو با سریال‌های ترکیه‌ای و شب نشینی‌های حوزه علمیه هم ترکیب کنی نتیجه نمیشه. ترکیه اگه توش از این خبرها بود که الان شماها رو به آنتالیا نماز می‌خوندین. ترکیه یک کشور مسلمان، یک کشوری که اینقدر مساجد قوی داره، مساجد زیبایی داره. بله، ولی خب در کنارش بارها و دیسکوها و نایت کلاب‌ها و عرق فروشی‌هایی هم داره که گویا از مساجدشون خیلی قوی‌تر و زیباترن. تو اغلب این کشورها جمعیت زیادی از افراد هستن که به تعبیر حرامزاده هستن و اعلام میکنن که مثلا 50%، 60%، 70% فرزندان ما حرامزاده هستن. ولی متاسفانه از درصد حرامزاده ها در ایران خیلی آمار دقیقی در دست نیست، چون کسی تا حالا نرفته دونه دونه تعداد مزدورای ارزشی رو بشماره. نیست گونه های مختلفی دارن، شناساییشون یکم سخته. تمام دوربین های فروشگاه ها، ادارجات، همه این دوربین ها لینک به اصطلاح فراجا میشه. حالا مشغول کارین، پس بی زحمت اون دوربینای دفاتر امامان جمعه رو هم به فراجا وصل کنید دیگه، کسی امضاشون رو یواشکی جعل نکنه زمین بزنه به نامشون. حتما باید با سامانه های دیگه چک بشه، به خصوص با هوش مصنوعی. تا الان هوش مصنوعی کلا 2 تا کاربرد داشته تو کشور ما، یکی واسه انداختن صدای هایده رو آهنگای عباس قادری، یکی هم الان واسه تبدیل دوربینای مداربسته به فاتی کماندوهای مداربسته. شورای ملی راهبری هوش مصنوعی ایجاد می شود. به خدا هوش مصنوعی اگه میدونست قراره یه روز ازش واسه اجرای قوانین قرون وسطایی استفاده بشه، همون اول که کشفش کردن خودشو میزد به خریت. بعضیا فکر میکنن هوش مصنوعی فقط یک ظرفیت یک انسانه. هوش مصنوعی تراکم مجموعه هوش‌های انسانی هستش. عجب. بله. ترسناکترین قسمت ظهور هوش مصنوعی از بین رفتن شغل‌ها یا انقراض نسل بشر نیست، بلکه این آشنایی مغز خر طبیعی آخوند با هوش مصنوعیه که میتونه فاجعه آفرین بشه. بسیاری از آرزوهای ما برای فضای اجتماعی رو میتونه برآورده بکنه. آرزو چی هست حالا؟ حسینی شدن کاخ سفید آمریکا یا زیارتگاه شدن ماتحت سفید با جناح؟ هرچی هست فقط دعا کن هوش مصنوعی آرزوی مردم عادی رو نتونه برآورده کنه که اون موقع دیگه یه تیر چراغ برق خالی هم پیدا نمیشه تو مملکت. 90% جامعه ما رعایت حجاب خوب میکنن. 10% که ما پدیده بی‌حجابی یا بدپوششی داریم. پس شما 100% احمقید که واسه کنترل 10% 2000% پلیس و لباس شخصی و مزدور و دوربین و ون ریختین تو خیابون. مسئله یه حجاب پیشنهاد خود امام بود و اگر امام اون موقع این کارو نکرده بود اول انقلاب، خیلی از پیشرفتایی که الان زنان ما پیدا کردند و پیدا نمیشد. کدوم پیشرفت رو میگی؟ پیشرفت در خوانندگی نکردن یا پیشرفت در ورزشگاه نرفتن و قضاوت نکردن و بی اجازه شوهر از کشور بیرون نرفتن؟ در واقع حجاب باعث شد که یه ایمنی اجتماعی برای زن ایجاد شد برای رشد علمی زنان. بیشترین رشد علمی رو هم جمیله جون زن پرپکان کرد که اگر انقلاب نشده بود الان به جای هیئت علمی دانشگاه نهایتا میتونست تو آشپزخونه مسجد محلشون چایی دم کنه. الان میفهمم چرا فامیلی این بابا بانکی پوره. بانک اطلاعات شنیدین؟ این بانک شعره. همه قبول دارن که جامعه قبل از این انقلاب اکثریت خانم ها بی سواد بودن. الان اکثریت خانم تحصیلات دانشگاهی دارن. بله قبول داریم. جامعه قبل انقلاب اکثرا بی سواد بودن. اصلا اگه سواد داشتن که خودشون با دست خودشون اون بلا رو سر خودشون نمی آوردن. فقط یه تفاوت الان با اون موقع اینه که قبل انقلاب با سوادا به بی سوادا حکومت میکردن، ولی الان مملکت پر از دکتر و مهندس افتاده دست 6 کلاسه ها. بالاخره زن یه موجودیه که میخواد اظهار بشه. آره اتفاقا پشت صحنه با چند تا از همکارای خانم صحبت میکردم. آخرین اظهارشون این بود که بهت بگم لطفاً از جانب زنا گو نخور. یه پدری که ممکنه فرزندشو جای لازم باشه تذکر محکمی هم به فرزندش بده. گوشه فرزندش هم ممکنه در یه شرایطی مجبور فشار بده، درست؟ ولی فرزندشه، جگر گوششه.
بله، ولی پدر معتاد مفنگی علاف بیکار خلافکار دزدی که علنگوهای زنش و وسیله‌های خونه رو میفروشه خرج تریاکش جور بشه غلط میکنه گوش کسی رو بکشه؟ مشت آرمی رو بینه پاقی تو این 30-40 ساله، ولی از سیسمونیه بچه هامون گرفته تا کتاب داستانشون تا اسباب بازیشون بی‌حجابی رو به اونها منتقل میکرد. سیسمونی رو راست میگه. واقعا در زمینه سیسمونی کمکاری کردیم. اگه نکرده بودین که دختر رئیس مجلس مملکت مجبور نمیشد واسه 4 تا پستونک و جغجغه بکوبه تا استانبول بره. کتابای درسی، اصلاح کتابای درسی باید بره به سمت سبک زندگی. باز یاد کتابای درسی افتادین؟ من که میدونم شما تا اون کبرای بدبخت درس رو ول نکنه بره ازدواج کنه و کوکب خانم تا توی 80 سالگی یه سه قلون نزاد و گشت ارشاد دهقان فداکار رو به علت پوشش نامتعارف نگیره و اون پتروس هم انگشتش رو به جای سوراخ سد نکنه تو باجناقش، بی خیال کتابای درسی نمیشی که نمیشی. این سالها چند تا فیلم سینمایی، چند تا سریال برای حجاب ساختیم. چقدر الگوهای حجاب رو تو کشور کار کرد. من پیشاپیش چند تا اسم خوب واسه فیلم و سریالایی که قراره بسازید بدم. مثلا در پناه گشت، جواهری در ون، جدایی چرخنده از چادر و مغزهای کوچک ارزشی. فقط خواهش میکنم در کنار فیلم و سریال حتما انیمیشن سازی رو هم ادامه بدید. استاد یه صفحه سفید گذاشت جلوم و گفت بنویس. بعد استاد یه کاغذ سیاه بهم داد و گفت دوباره بنویس. گفتم استاد نمیشه رو برگه سیاه چیزی نوشت. استاد بهم گفت حجاب بهترین راه رسیدن به آرامش درونی برای یه خانومه. چی شد الان؟ نه واقعا چی شد؟ رو کاغذ سفید میشه با مداد سیاه نوشت ولی روی کاغذ سیاه نمیشه، پس خواهرم حجابت؟ پایان باز شنیده بودیم ولی پایانش باز نبود، پاره پوره بود. غریزه منطق و تعهد نمیشناسه. چقدر زندگی ها بوده که با یک نگاه آلوده به باد فنا رفته. کی این انیمیشن های قشنگ رو ساخته؟ تکلیفتون رو با خودتون مشخص کنید حداقل. الان این موجود شلکمر دائم التحریکی که نمیتونه جلوی غریزش رو بگیره با اورانگوتان چه فرقی داره که شما بهش میگین اشرف مخلوقات هست؟ اونا هم پای شکم و زیر شکم بیاد وسط منطق و تعهد نمیفهمن. تازه اونا حداقل به باجناق خودشون نظر ندارن. من چادر سرم میکنم تو اگر یه روزی همسر تو به تکلیفش عمل نکرد به دل سرد نشه و زندگی تو به هم نریزه. عجب. واقعا که شما هنرمندان ارزشی فقط اون اول انیمیشن رو خیلی خوب تولید میکنید. سکوت کرده بود. گفتم حق من این نیست که زنای جامعه‌ام با موهای رنگ کرده و پریشون و 100 جور جراحی زیبایی چشمای همسر منو دنبال خودشون بکشونن. ولی به نظر من اگر این تذکرات رو به جای دخترای غریبه بری به شوهر خواهر خودت بدی تاثیرش تو زندگیت خیلی بیشتره ها. اون نقش بیشتری در انحراف شوهرت میتونه داشته باشه. خانوم پسر خودش به من گیر داده، من که دنبالش نیفتادم. پسر منم مقصره، ولی شما هم با اشتباهات و با این سر و وضعی که برای خودت درست کردی پسر منو از راه به در کردی. دیگه می‌خواستی چیکار کنی ها؟ خانوم لباس پوشیدن من به خودم ربط داره. پسرش دختربازی کرده بعد پاشته رفته مدرسه دختره. یعنی اگه سیگاری شده بودم به جای اینکه یقه بچه خودش رو بگیره احتمالاً میرفت تو دفتر رئیس کارخونه وینستون. این خانم مدعی هستن شما با همسرشون رابطه دارین و با اعمالتون در حال به هم ریختن زندگی مشترکشون هستین. آقای قاضی، شوهر خودش شروع کرد. من که نمیتونم هر طور که شما میخوای رفتار کنم و لباس بپوشم که مبادا آقای شوهر شما هوایی بشه. دقت کردین تو داستانه اینا مردا چقدر خوش میگذره بهشون؟ تو جوونیش که دختر بازی میکرد ننش مدافعش بود، الان که گنده شده زن بازی میکنه زنش پاچه بقیه رو میگیره. همه کثافتکاری‌ها رو اونا میکنن آخرش هم هیچی به هیچی. نه به هم نمیان، باید یه فکری براش بکنم. خب اینم آموزش تبدیل عروسک باربی به باربی السادات ذبیح‌پور. شما به عنوان صاحب تفکر لیبرالی بخوای فیلم بسازی، باربی در میاد. باربی یک ایده تربیتی کاملا استبدادیه. بعد شما واسه مقابله با باربی استبدادی این دارا و سارای استفراغی رو درست کردین؟
انگار بخوای یه نفر با وسوسه تیبا 2 هاچبک از خرید بنز منصرف کنی. مخالف تا وقتی که برای تو مزاحمت ایجاد نکنه باید کنارش همزیستی داشته باشی، اما وقتی مزاحمت برای تو ایجاد کرد تو باید تقابل بکنی. جریان مسئله همین کشف حجاب وقتی داره از چارچوب‌های قانون تخطی میکنه، یعنی داره برای تو مزاحمت ایجاد میکنه و تو هم باید حق مقابله و دفاع از خودت رو داشته باشی. بعد این بی‌حجابی موقع انتخابات و راهپیمایی مزاحمت ایجاد نمیکنه؟ یا اون کله گنده شما که وارد ما تحت مردم شده آزاردهنده نیست؟ حالا درسته شما اون داخل جاتون راحته و خورد و خوراکتون جوره، ولی صاحبش ممکنه اذیت شه ها. دانشگاه هاروارد یه دانشگاه آمریکایی، 100% آمریکایی، حتی برای دکمه لباس شما قانون هست، مقررات انضباطی هست. پس کاش شما هم از دانشگاه هاروارد الگو بگیرید و واسه دکمه شلوار مسئولین عالی رتبه نظام یه قانونی چیزی بذارید که همه جا بازش نکنن که هفته یه دونه فیلم ازشون بیاد بیرون. چون شما اگه یه قانون واسه زیپ شلوار خودتون بذارید که جلوی بی جنبگی و شل کمریتون رو بگیره، دیگه لازم نیست کسی نگران دکمه لباسش باشه. شما فکر می‌کنید در مثلا دانشگاه آمریکا اجازه میدن کسی اوریان وارد بشه؟ اصلا گیریم که بذارن. والا بلا به پیر به پیغمبر اگر اجازه بدن هم کسی لختی پا نمیشه بره دانشگاه. اونجا هاروارده، دانشگاه امام صادق که نیست که یه مش آلت سرگردان با سهمیه قبول شد. دانشگاه یوآفتی در تورنتو کانادا. برای آزادی فلسطین از دست سیستم صهیونیستی و نوچه‌های آمریکا مثل خوده. باز دم اون آخوندایی که واسه اعزام به فلسطین رفته بودن جلو در پروازهای داخلی فرودگاه مهرآباد گرم. اونا نهایتاً به جای غزه ممکن بود سر از کیش در بیارن. تو رفتی شمال قاره آمریکا از اونجا فلسطین رو نجات بدی؟ تو الان نظر موقعیت جغرافیایی به نصف النهار مبدا نزدیکتری تا محور مقاومت. اینجا طرفداران جنبش زن زندگی آزادی به این زن به خاطر حمایتش از فلسطین حمله کردند. این که حمله نیست اسمش. این آبجیمون باید پاشه با همین حجاب بیاد یه سر ایران تا طعم حمله با سطل ماست و اسید و تفنگ ساچمه‌ای و باتومو بچشه. البته اون موقع دیگه قبل از آزاد کردن فلسطین باید اول یکی پیدا میشد خود اینو از بازداشتگاه آزاد کنه. علاوه بر اینکه دانشجویان در دانشگاه‌ها دارن به شکل بسیار شدیدی و خشونت‌آمیزی سرکوب میشن، نکته جالب اینه با اساتید هم داره همین برخورد میشه. حالا هر برخوردی هم بشه طرف فردا سر و مر و گنده برمیگرده سر کلاسش. تو نگران کشور خودت باش که با دیپلم بری توی اوینش با دکترا میای بیرون. رئیس علوم پزشکی جهرم اومده پیام تسلیت داده واسه این پزشکی که به خاطر خوردن مشروب فوت شده. خب خبر مرگ یه پزشک واقعا اتفاق ناراحت کننده ایه، اما از اون ناراحت کننده تر و تسلیت دارتر زنده بودن موجوداتی مثل توه. بعد اصلا اون یکی‌ها چی؟ اون پزشکای دیگه که الان مشروب اینجوری خوردن اینا خوبشن برمیگردن سر کار؟ یعنی پروانه طبابتشون و اینا سر جاش برمیگردن سر کار، اینا دوباره قرار مردم رو درمون کنن؟ به تو چه هستن؟ تو اسکل نظام مقدسی یا نظام پزشکی؟ چرا برنگردن سر کار؟ مطمئن باش هیچ آدم عاقلی مثل تو مجری گوخور، حکیم شاش شترخور رو ترجیح نمیده به پزشک عرقخور. اصلا حکم خدا، حد، اینا کشک دیگه. آقا مشروب خوره که دیگه حد زدن که. آقا حکم خدا رو جاری کنید. ولی قوه قضاییه شانس آورده که گو خوردن مثل مشروب خوردن حد نداره ها. وگرنه باید یه نفر رو 24 ساعته استخدام میکرد شبانه روز تو رو شلاق بزنن. شورای عالی اجتماعی با هدف بررسی آسیب‌های اجتماعی با حضور رئیس جمهور تشکیل جلسه داد. نگاه کنیم ببینیم چه کار باید بکنیم، یعنی نسبت ما با آسیب‌های اجتماعی چیه؟ نسبتت با آسیب‌های اجتماعی یعنی نسبتت با فقر و بیکاری و اعتیاد و فحشا؟ خب اون که مشخصه نسبتتون، نگیم باباشونی ولی اقوام درجه یکشون حتما هستی. رئیس جمهور 2 طرح نماد یعنی نظام مراقبت اجتماعی دانش آموزان و سراج سلامت روانی اجتماعی را از جمله طرح‌های مؤثر در زمینه پیشگیری از آسیب‌های اجتماعی برشمرد. عالیه. ولی به نظرم در کنار طرح نماد یه طرح بماد مخفف با جناح‌بازی مردان ارزشی دولت و در کنار سراج هم یه طرح سراخ یعنی سوادآموزی به رئیس جمهور ابله خر هم راه بندازیم بد نیست. رئیس شورای اطلاع رسانی از تولید فیلم و سریال درباره خدمات دولت رئیسی خبر داد. چه فکر خوبی.
از این دولت هر فیلمی بسازن تو همون هفته اول میتونه رکورد فروش فسیل و هتل و نهنگ عنبر رو بشکنه و تبدیل به پرفروشترین فیلم کمدی تاریخ جهان بشه. اسمش هم بذارن به وقت نهار. نه بذارن کره خر وارد میشه. نه وایسا. دیشب با جناقتو دیدم ابرام؟ نه اونم خوب نیست. آها یافتم. جهان با من برین. این اسم خدمات دولت رو کاملا نشون میده. رسوایی قرارداد محرمانه 2 میلیارد دلاری با چین، قرارداد پر ابهام شهرداری تهران با چینی ها برای خرید اتوبوس های برقی، رئیس پیشین بسیج دانشجویی را دچار چالشی بزرگ کرده. اتوبوس برقی به چه دردتون میخوره وقتی یه ما دیگه تابستون میخواین صبح تا شب تو تلویزیون بابا برقی رو بیارین مردم رو قسم آیا بده که سر جدتون لامپا رو خاموش کنین برق نداریم. بازوی مالی شهرداری تهران در این قرارداد بانک شهر است. مدیر عامل این بانک داماد محسن رضایی، برادر عروس قالیباف رئیس مجلس و برادر داماد عبدالرضا رحمانی فضلی وزیر کشور دولت روحانی است. مملکت شده این رستوران‌های قدیمی، یه لوژ خانوادگی زدن، سفره انداختن توش، همه فک و فامیل مشغول بخورن. این داماد اونه، اون عموی اونه، این عروس اینه، این ننه ایناست، باباشون هم که همه از دم اشتراکی. قیمت حبوبات و شکر تعدیل می شود. انشالله قیمت حبوبات هم اصلاح میشه. قیمت حبوبات قرار اصلاح بشه؟ چه جوری؟ لابد قراره 2 روز دیگه یه بدبختی رو که 4 تا گونی لوبیا گوشه انباری خونش داره رو بگیریم به عنوان سلطان نفق اعدامش کنید دیگه. شما قاتلا مگه راه دیگه هم برای اصلاح بلدین؟ سخنگوی قوه قضاییه همچنین از تبدیل حکم اعدام بابک زنجانی به 20 سال حبس پس از ردمان و تخفیف مجازات خبر داد. این فرق تاراج و توماجه. یکی پول مردم رو به تاراج ببره اعدامش میشه حبس، یکی حرف مردم رو میزنه حبسش تبدیل میشه به اعدام. ای توف به اون طعم شیرین عدالتتون. آمریکا کمپ دانشجویان معترض. فری پاکستان، فری هوایی، فری جزایر قناری. آخ جون کمپینگ، من همیشه عاشق کمپینگم. دانشجویان معترض هر چه زودتر محوطه رو خالی کنید. ای بابا دوباره آلاخون بالاخون شدیم. باید یک کمپ دیگه پیدا کنیم. دانشجوها رو نزنید آقای بایدن. چرا باهاشون برخورد میکنید؟ نگاه کنین آقا چه مرد مهربونیه. من تو اخبار شنیدم جمهوری اسلامی به دانشجوهای معترض آمریکایی پذیرش میده. بهتره بریم اونجا. چی؟ سطل آشغال نظام آتیش میزنی؟ اعدامت که کردیم میفهمی نباید به مقدسات نظام تعرض کنی. به شرافت دالتونیم قسم نیروی انتظامی با اقتدار مقابل بی‌عفتی و هنجار شکنی میستد. انسان باید ساده زیست باشد. خجالت نمیکشی بی حیا؟ این چه وضع لباس پوشیدنه؟ همین یه تیکه پارچه هم تنت نمیکردی؟ ای وای شما که همه جا هستید. بله پس چی؟ اینجا برای ما بچه دالتونات. اگه مشکل داری جمع کن برو. اوکی ببخشید من برمیگردم. صبر کن ببینم کجا میخوایم برگردی جاسوس آمریکایی. فکر کنم کیسه آبم از ترس پاره شد. خوب گوش کنید، اگه میخواید شهروندتون رو زنده ببینید باید برادرای مظلوم ما رو آزاد کنید. وقتی برگشتم حتما برای همه تعریف میکنم چه آدمای مهربونی بودن. آمریکا تنگ رنگ کن خون جوانان ما میشه که بعد سنگ کن. چیز میزا شادی خانم احوال چطوره؟ خوبی رو برایی؟ آره مرسی خیلی. داشتی میمدی استودیو همه چی اوکی بود ردیف اینا بدون مشکل چیزی خبری نبود؟ نه چه خبری نبود. نه بابا چی مثلا چی؟ چه میدونم مثلا تجمعی اعتراضی شلوغی چیزی؟ بابا همه چی امن و امان.
رادانو ندیدی؟ رادانو بهرام رادان؟ نه بابا بهرام رادان چی؟ همین سردار رادانو میگم. این الان جدیدن هی چپ و راست در حال مسافرت کردن این ور رفتن و ایناست. این ندیدیش اینجا؟ نه چی کار میکنه؟ چی میگه تو این سفر رو اصلا نمیدونم والله. هیچ میره این ور طرف خاصی که نمیزنه. ازش تعریف میکنن اون گریه میکنه، بعد بعضی وقتا مثلا ذوق میکنه. بستگی داره به موقعیت. شرایط متفاوتی داره. اجتماع هزاران نفر از قشرهای مختلف مردم مشهد در حمایت از طرح نور. موضوع حجاب و عفاف یکی از دریچه‌های اساسی دشمن برای تغییر و استحاله است. قم نبود؟ چرا اصفهان نبود؟ کلا فکر کنم مثلا سفر نرفته، عید داره جبران میکنه. همینجور پشت هم داره شهر. آره دیگه، یعنی این طرح نورم که اصلا بهونه‌شه. طرح حالا اصلا برای چی اسمش گذاشتن طرح نور؟ مگه ندیدی این خانوما اصلا؟ ببینید چهره‌های این فاتی کماندوها، ببینید سیبیلا ماشاءالله درخشان. سیبیلای درخشان فاتی کماندوها رو برای طرح نور در نظر فهمیدم. گفتم یه چیز نورانی بعد در حال تو طرح وجود داشته باشه. اونم سیبیله اوناست. خوب بقیه چی؟ خواهش میکنم در مسئله عفاف و حجاب دو قطبی شکل ندید. به اندازه کافی دو قطبی ها هست. وای خدا ببین دو قطبی ها هست. این اوضاع چقدر بیریخته. این خودش الان بره روانشناس بهش میگن تو دو قطبی، بعد داره علیه دو قطبی شدن جامعه هشدار میده. آخه به هر حال واقعا دیگه رو که نیست. منطقی استدلالی بحث کنید. فهمیدی؟ آها منطقی و استدلالی بحث کنید. میدونی که اینا استدلالاشون هم همه علمیه. ریشه علمی داره. چه علمی آخه؟ اورولوژی. چرا؟ میگن حجاب بگیرید که ما تحریک نشیم. خب مثلا تحریک بشیم چی میشه؟ شما تحریک میشی؟ اصلا خانوما که اصلا زشته. خانوما فقط عامل تحریک شدنن. دقت هیچ وقت اشتباه نکنی ها. راست میگه اشتباه کردم. بعد بستگی داره. حالا اونا تحریک بشن بستگی داره. سه نوعن. خب ببین نوع اول زیاد خطرناک نیستن. آره. اونا دیگه حالا دیگه خیلی تحریک بشن دیگه تهش میرن تو دفتر خبرگزاری چیپس و ماست میگیرن و کارشونو انجام میدن. خب دسته دوم نیمه خطرناکن. اونا رو کی خطر دارن؟ اینا نیمه خطر، یعنی خطرشون در واقع واسه باجناقشونه، واسه کسی دیگه خطر نداره. اما دسته سوم کاملا خطرناکن و تهدیدشون شامل حال همه میشه. وای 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 وای. من وقت این گونه ها الان اینجا هستن، الان این استودیو ببینم. نمیدونم متاسفانه این گونه های نچندان نادر اخیراً همه جای دنیا تخم‌گذاری کردن دیگه. آمریکا، کانادا، لندن دیگه. دیدی که اوضاع دانشگاه ها رو. خب پس سریعتر بریم تا تاریک نشه. بگیم مهمون بیا تموم کنیم. آره بابا خطر تاریکی هوا نخوریم که واقعا ترسناکه. بچه‌هام به هر حال راه درازی در پیش دارن. همراه ما باشید. چیه؟ تلفن چرا میکنی؟ چی شده؟ مالک اشتر. نه بابا قطع کن. نه مالک اشتر مهمونمون مالک اشتر. نه امشب اتفاقا مهمونمون که البته سعی کرده بودن جلوش رو بگیرن و میگفتن راش نده و اینا خطرناکه، ولی ما این خطر رو به جون خریدیم و مهمون امشب یکی از هنرمندان کار درست کشورمونه. برتقال بلد دیدی؟ چه چیز را قربان؟ هم ناز خاتون رو دیدی؟ بله قربان. قشنگ دیدی؟ بله قربان کامل دیدیم. خوب دقت کردی؟ بله قربان خوب دقت کردی. تو غلط کردی مردی که برزو ارجمند. خیلی مخلصی. چه خبر؟ سلام علیکم. سلام علیکم. بچه سلام. بچه برزو بچه ها. خالیه. اینو ما نیومده داری شیطونی میکنه. چیزی میخواستی توش بریزی؟ مثلا آب میذارن توش. ما فقط تکیلا. نمیخواد. سالها بود دچار همچین چالش. خب ببین الان پای تلویزیون
حداقل عمو جانت نشسته داره نگاه میکنه. این ما که خیلی ارادت داریم بهش. آره قربونتون برم، محبت داریم. آره اینجوریه. حالا یه سوال، حالا بذار اصلا برای شروع مصاحبه یه سوال خیلی واقعا اینجوریه؟ عموتون اینجوریه؟ اینجوریه. تو خونه هم همینجوره؟ تو خونه میرفتید دیدنش و عید دیدنی و اینا؟ نترس. نه نمیترسم. مثلا یه سری اخلاق خاص داشت دیگه که من یادمه مثلا اگه قرار بود برم خونهشون مثلا به بابام میگفتم که تو اول برو، اگه دیدی حالش خوبه یه اس ام اس بزن منم حالش خوب نیست. معلومه که حالش کلا نه به حال چیز داشت از اول، خب جذبه داشت و مثلا اینو یادمه از که تو نقشه هیچ وقت بیرون نیومد. یه خاطره جالب دارم. من پدر بزرگم تیمسار ارتش بود، بعد یه خونه‌ای در مشهد داشتن که خیلی خونه بزرگی بود و اینا. بعد ما بازی می‌کردیم توی این خونه، یه کمدی بود، توی این کمد پر لباس‌های ارتشی و پالتوهای پوست مادر بزرگم و مال اون موقع، مال اون سال‌ها. بعد یادمه که یکی از ما سه پسرمو یکیمون توی این کمد قایم شده بود، قایم موشک بازی می‌کردیم، کمده از رو در افتاد زمین و اون تو موند. خب ما از ترسمون نرفتیم به عموداریش بگیم، صبر کردیم تا بابام برسه. اون بدبخت هم تو کمد باش داره عمو، اونم عموزاده بود دیگه. بله بله. خب مثلا ولی از گیر کردن تو چرا؟ نه مشهد بودیم. ولی فوقش 2 نخ. اینا نگاه گوشه اینا. همین وقتی هم که سیگار میکشه میخنده. اینقدرم که مخوره ماشاءالله دهندار میشه. این سمای بدنم داره دفع میره. خب اشتهام وار رفته دیگه ها. آره اشتهاش وار رفته. ما بس شبایم زود مخوابه. قبلا همش سرش تو گوشی بود، عکسای خاک بر سری اینا نگاه میکرد. مو خیلی ناراحت. الان بیهوش مرو. به خاطر چیپس و ماست یا ناسه؟ چیپس و ماست میگن خواب میاره. شربت رو مخوره با چیپس و ماست و اینا. چیپس و ماست با شربت بخورم. ماست درخت دیگه. چیپس با چی بخورم؟ با چای بخورم؟ با شربت میخورم دیگه. ماست درخت. با شربت که با چیپس و ماست میخورن. نه دیگه همون 4 لیتری که بیرون میاره اونو میخوره، شربت رو پشت بندش ماست میخوره مخوابه. یخ میخوام. خب چه خبر؟ الان حال و روز چطوره؟ زندگی چطوره؟ کاروبار چطوره؟ چیکار می‌کنی؟ کاروبار که به هر حال من 4 ساله که در حقیقت از ایران خارج شدم که دلیلش هم اصلا این جریاناتی که اتفاق افتاد واقعا نبود. از قبل بیرون از ایران بودی؟ من 4 ساله. 4 ساله. آره. 4 سال دیگه اومدیم کامل بیرون و دلیلش برنگشتی یعنی؟ چرا 1 سال بودم آمریکا، بعد برگشتم یه نزدیک 3 ماه ایران کار کردم، دوباره برگشتم آمریکا. اصلا برنامه‌ام همین بود که بری و برم و بیام کار کنی و برگردم و اینا، چون به حال چرا نمی‌خواستی بمونی؟ چرا می‌خواست کارش رو انجام حاضر بودی بدی ولی حاضر نبودی بمونی؟ به خاطر پسرم. ما یه تجربه خیلی بدی رو قبل از کووید برامون اتفاق افتاد که به دلیل آلودگی هوا پسرم 12 روز بیمارستان بستری شد و جانیار اون موقع خب بچه ترم بود، آسم آلرژی هم داشت و واقعا نمیشد. برای همین تصمیم گرفتیم که در حقیقت بیایم بیرون. مثلا من سالی 5-6 ماه ایران کار کنم، 5-6 ماه اونور باشم. ولی دیگه بعد از اتفاقات پارسال و مهسا که دیگه من دیدم نمیشه سکوت کرد. دمتم گرم. آره قربونت برم. دیگه موندگار کامل شدیم. ولی تو همین از 6 ماه قبل از اتفاقات زن زندگی آزادی یه تئاتری رو در حقیقت تمرین کردیم با احسان کرمی به نام پازل که الان 55 تا اجرا رفتیم باهاش. 16,000 نفر تا حالا اومدن کارمون رو دیدن. آره در تئاتر 2 نفر است. تئاتر 2 نفر است. در آمریکا و کانادا و استرالیا اجرا رفتیم که الان دیگه اجراهای آخرمون تقریبا میشه حدود 2 سال که این کارو داریم. بله 2 سال داریم اجرا میکنیم و جالب اینه که خیلی از اتفاقاتی که پارسال افتاد رو ما تو اون نمایش داشتیم میگفتیم از قبل و چجوری میتونستی اون رو اجرا بکنی و این کارها خیلی تماشاگرها با همون تماشاگرها با همون خیلی اولا همکاری کردن برای اینکه اون موقع ما خواهش میکردیم از همون فیلم و عکس نگیرن. میگم مثلا هیچ فیلم و عکسی از این کار بیرون نیومده. آره خیلی اولا که از
تئاتر که خب مثلا یعنی چی بشینی فیلم بگیری. حالا به هر حال یه تیکش اگر صحبتی داری می‌کنی بعدها خودمون اینجا طرف میره رستوران مثلا ساندویچ بگیره فیلمشو میگیره. تلاش‌های ما مثلا این شکلیه دیگه. مثلا خارج از کشور که میایم سعی می‌کنیم بگیم آقا ما دوست داشتیم مثلا تو ایران این حرفا رو بزنیم، نمیشد. یه ذره تلاشامون خنده‌داره دیگه. واقعا بود. یعنی تو تلویزیون مثلا یه همچین برنامه اگه تو تلویزیون ایران بود و من شلوار جین میپوشیدم این مبارزه حساب میشد. آره. یا مثلا آستین کوتاه داشتم. آره. با شلوار. نمیدونی شب چه ذوقی داشتیم. من با شلوار جین رفتم روی آنتن. آره. من یادم اون موقع اصلا اگه با تیشرت میرفتیم اونجا کت میدادن بهت. یه کت سبز یا زرد. آره اصلا نمیشد. واقعا داشتم اونجا از این کتا میدادن دست مهمونا میپوشیدن. یکیش هم اتفاقا داده بودن به علی کریمی توی اون مصاحبه معروف علی کریمی. کت علی کریمی نیست. کتیه که هم اونجا توی سازمان تن 80 نفر دیگه هم بوده دادن تنش کرده. مثلا با آستین کوتاه رفته بوده. حالا تازه این که خوب بود. الان ولی آزادش الان آستین کوتاه هست. آره دیدی الان با آستین کوتاه دیگه روسری گلگلی انتخابات که دیگه نه این قشنگ بود. یه سریالی بازی می‌کردم فکر کنم اسمش هم گلیاپوچ بود. بعد قصه این بودش که من با نامادریم در حقیقت منو بزرگ کرده. مادرم نیست، نامادریمه. و توی داستانم خیلی برای من قابل احترام بود این زن، ولی جوری بازی کرده بودم که این نامادری منه، مادر من نیست. خب 7 قسمت سریال رو پخش کرده بودیم، یهو اومدن سر صحنه گفتن نه این باید مادرت باشه. گفتم نه این مادرته. من میدونم یا تو این مادرته. ممکنه پدرت هم ندونه ولی من میدونم این مادرته. اصلا خیلی اتفاقات اینجوریه با مزه میافتاد. چیکارش کردیم بالاخره طرف مادر ما که زورمون نمیرسید که. بعد مثلا فکر کن مثلا اسمش یادم نیست ولی مثلا فکر کن من مادرها رو حتی مادر صدا نمیکردم، مادر ناتنی مریم خانوم مثلا صدا میکردم مثلا. خب آقا من 7 قسمت دارم به این میگم مریم خانوم. چه جوری الان مریم خانوم مامانم میشه؟ یعنی مثلا از هفته مثلا دوران بچگیش مریم خانوم صداش میکرده، مثلا بزرگ که شده دیگه مامان مامی. و باورت نمیشه سینا مثلا از یه جایی به بعد مثلا بعد از مثلا 4-5 سال که من دیگه تلویزیون داشتم کار میکردم دیگه خودمو بلد بودم سانسور کنم. یعنی خود سانسوری اصلا توی جزء اعضای بدنم شد. فرهنگ رسانه‌ای دیگه میدونی چی میگم؟ مثلا میخوندی، حالا نمیخوام الان اینجا اسم ببرم چون اونجا دارن یه سکانسی رو میگرفتیم توی یه سریال خیلی پربیننده‌ای. خیلی پربیننده. بعد سکانس رو من خوندم، بعد به کارگردانم گفتم که اینو چه جوری می‌خوای بگیری؟ این که پخش نمیشه. گفت میدونم. گفتم که خب پس برای چی باید بگیریم؟ گفت نه یه جوری میخوام بگیرم که بفهمن یه اتفاقی افتاده. بعد گفتم که اوکی. سکانس رو یه جوری میزانسن داد که سکانس پلان گرفتیم، یعنی یک پلان کل سکانس رو گرفتیم. گفتم خب الان چی شد؟ گفتی چی؟ اینا مجبورن این قسمت اینو در بیارن، یهو این میپره. کات درست به هم دیگه نمیخوره. همه میفهمن که اینا جزء مبارزات چیز، یعنی توی یه جوری میگرفتن که جا کات نمیدادن به اصلا میپره یه آره دیگه از این پرش از این سکانس به اون سکانس، از این سکانس تو همون سکانسی مثلا انگار من و تو داریم الان با هم دیگه یا اینجا پرید میره به یه جای دیگه وصل میشه، نمیشه جا نداره. آره از یه جایی به بعد دیگه ما سوار تجربهمون میشدیم. بعد با توجه به اون ممیزی هم که یهو اضافه میشد تو بعد یه جوری اینو بازی آخر قصه رو نمیدونی. اصلا ببین مثلا نقشه مثلا اولش طرف چون نمیدونه قراره چه اتفاقی بیفته ممکنه مثلا آدم بد اخلاق و عصبی باشه، بعد یواش یواش وسطش متوجه میشه قسمت دوم سوم آدم مهربونیه، بعد مهربون میشه. من یادم خدا رحمت کنه خشایار الوندو یه سریالی آره واقعا یادش بخیر، یه سریال من قرارداد داشتم خشایار نویسندش، فقط میدونستم خشایار نویسندشه. و خلاص قرارداد داشتم گفتم مت گفتم میدیم فلان. تهیه کننده اون کارو من خیلی دوست داشتم. اصلا باعث یکی از آدمایی بود که باعث پا گرفتن من توی پشتم واسطاد برای اینکه کار کنم. بعد به خشایار زنگ زدم گفتم خشایار این نقشه چیه اینا به من دادن؟ گفت برزو اینا 12 تا سوپر استار به من معرفی کردن، گفتم فیلمنامه رو بنویس. یعنی هنوز هیچی معلوم نبود، فقط بودجه رو میگیره. آره. نه فقط بودجه. آره. بریم یه سر اتاق فرمان ما در ادامه صحبت‌ها همراه شما خواهیم بود.
کلا هنرمند خوش اخلاقی هم هست. درست که توی پروداکشن خیلی به بچه‌ها خوش میگذشته. به بچه‌ها خوش میگذشته، تهیه کننده و کارگردان اینا خواهر و مادر و جد آبادشون میومد جلوی چشم. چرا؟ همچون کلا. من که میخندیدم؟ آره تو که از اون هستی که خیلی میخندی. نه خیلی از خیلی چیزاش در اومده. یه کارگردان مهران مدیر خودش اول میخندید. تیکای خودشو در میاره بعد مثلا 3 2 1 آه خدای من، به قول هومر کبوتر آه خدای من. آه خدای من، به قول هومر کبوترای قفسی. ولی واقعا چقدر لذت بخش بود کار کردم با مهران. واقعا یکی از آدمایی بود که واقعا کیف کردم باش کار کردم. یعنی یکی از نقشای خیلی خوبت هم اتفاقا همون قهوه تلخ. آره خیلی کیف و خیلی هم کار سختی بود. جزء سخت‌ترین کارهای زندگیم بود. جدی از لحاظ بازیگری قهوه تلخ جز سخت‌ترین، برای اینکه اون گروه مهران مثلا فکر کنم 14 سال بود اون موقع داشتن با هم دیگه کار می‌کردن و اون فیلم گفت تا فرحساد میرفتم. بعد من هیچ وقت تیپ کاراکتر بازی نکرده بودم و اونجا بعد تیپ بازی می‌کردم و کنار هیولاها دیگه مثلا فکر کنم مثلا تو می‌خوای دیالوگ بگی که بغلت صدای باد در میاره بگیو چه جوری اصلا دیالوگ بگی البته خودش هم واقعا یکی از کسایی بود که مونا و مونا نگاه هم خیلی چرشنه، گردن کلوف هم عین الاغ هم زور داره. ایشون گردنگیرن؟ این ترک کرده، قبلا گردنگیر بود الان ولی زن خانه رفته. واقعا زن خانه رفتن. نگاه عین پنجه آفتاب میمونه. هم ریختش اصلا برات بگم، نگاه هم شما انگار ما رو دیدی، خب انگار مونا رو دیدی، فقط نگاه این سیبیلینا نداره، نگاه این مونایه مونه مقاش. حالا یه سوال دیگه، یه سوال دیگه بعد بیایم سر خاطرات باحالت. تو اصلا چه جوری به هر حال مثل که خانوادگی شما در عرصه هنر به صورت پدر به پسر به ارث میرسه و وارد یه چیز جالب بگم واقعا الان بهت میگم چه جوری وارد شدم. نسل من و تو یکی از بزرگترین خاطراتشون اینه که اولین فیلم یا اولین تئاتری که دیدن چی بوده، چون نه ویدیو بود هیچی نبود دیگه. این اولین سینما رفتنه یا اولین تئاتر دیدنه خیلی مهم بود. من یادم نمیاد، یعنی از وقتی یادم میاد صحنه رو دیدم، از وقتی یادم میاد دوربین رو دیدم، اینا ماجراش بود. یه تایم خیلی زیادی توی نوجوانیم تصمیم گرفتم که موزیسین شم. خیلی جدی تصمیم گرفتم برم موزیسین شم و یه سری اتفاقات افتاد و چقدر تا کجا رفتی موزیسین شدن رو؟ ستار شروع کردم به صورت حرفه‌ای. اولین جایی که محسن نامجو خونده یه کنسرت زیرزمینی بوده که من توش ساز زدم. جدی؟ آره من و محسن نامجو بودیم توی مشهد. خب بعد یه اتفاقی افتاد که حالا الان گفتن اصلا شیرینم نیست. یه دفعه از مدرسه فرار کرده بودم، فیلم دندان مار مسعود کیمیایی رو توی سینما هویزه مشهد نشون میدادن و من بازی فرامرز صدیقی رو اونجا دیدم، استاد فرامرز صدیقی رو، و تصمیم گرفتم بازیگر شم. با دیدن آره قبلش هم بازی می‌کردم. تئاتر با پدرم بازی می‌کردم از بچگی، از 3 سالگی و ضمن اینکه توی بچگیم هم دیگه من هم بازیام بچه‌های اداره تئاتر مشهد بودن، یعنی نه بچه‌ها، همکارهای بابا، در واقع همکارای انگار یه جوری مثلا دستیار نانوشته بابام شده بودم. تو هر کاری که انجام میداد دیالوگا رو همه رو حفظ می‌شدم، هر کی مثلا دیالوگش یادش میرفت بشکم میزد من میگفتم، تا اینکه توی 16 سالگیم بابام یه سریالی رو قرار شد بازی کنه و کارگردان اون سریال همزمان به منم بابت یه نقشی پیشنهاد داد که تا اون پیشنهاد داد بابام گفت این اگه بخواد بره جلو دوربین باید بره دانشگاه، من نمیذارم بازیگر بی سواد نمیذارم. یه هفته من گریه میکردم، بعد مثال میوردم بابا فلانی، بعد گفت نه تو اگه میخوای بری جلو دوربین باید بری دانشگاه. من رفتم دانشگاه
همین رشته بله بازیگری و کارگردانی رفتم دانشگاه. پس بابات در واقع نذاشت یادش بره. نه گفت اگه میخوای بری جلوی ورودشو به عرصه سینما گرفته. گفت اگه میخوای بری باید حتما بری دانشگاه. اصلا خیلی دوره عجیبی بودیم اون دوره، مخصوصا خیلی دوره استادایی که داشتیم. من تو دوران دانشجویی 1033 تا اجرای خیابانی کردم، همزمان داشتم کار حرفه‌ای هم می‌کردم. این که میگم 1033 تا برای که عین همش رو نوشتم و اون تئاتر خیابانی آره دیگه ای داره. اصلا اون خیلی به من کمک کرد، خیلی زیاد. تئاتر خیابانی خیلی زیاد به من کمک کرد و من هنوزم که هنوز شیفته تئاتر خیابانی ام، به خاطر اینکه خیلی کار عجیبیه. تو مثلا توی آمبیانسی که اصلا نمیتونی، مثلا یادم تو ترمینال جنوب اجرا داشتم میگفت مثلا اینجوری بود، مثلا این صدا نان استاپ پخش شد، مسافرین مشهد سکوی 3 توانید 2 مسافرین آبادان، مثلا همش این بود، همش این صدای نان استاپ اینو داشت میگفت. 1000 تا اتوبوس اونجا بود دیگه. بعد تو قرار بود تو این صدا یه کار تا جدی اجرا کنی، نه کار کمدی، یه کار جدی اجرا کنی و اون آدمایی که اونجا هستن دورت واستن و نگاه کنن. یعنی یه کاری کنی که اون صدا رو نشنون، تو رو بشنون. بعد میفهمیدی. بعد به عنوان موزیسین چی؟ موزیسین اجرای خیابونی داشتی؟ تو همه کارهایی که من کردم موسیقی بوده. اجرای خیابونی چی؟ مثلا اجرای خیابونی داشتی؟ اجرای استودیویی چی؟ استودیویی نداشتی؟ بیا الان باید داشته باشی، چون من فکر میکنم که یه بچه‌ها گیتار آوردن. گفتیم که من باید ببینم که واقعا تو به عنوان موزیسین تا کجا پیشرفت کرده بودی. و من چون ساز خوب نمیذارم گیتار و اینا، ولی چون میخونم دیده نمیشه خوب نزدنم. خب پس بعد بخونی دیگه الان. اینو کوک میکنی برام؟ یه ذره فکر کنم یه کوکی میخواد. مرسی. پیک میخوای؟ نه پیک نمیخوام، فقط یه کوک. حالا تا کوک بکنه سیامک. ولی یه چیز نکته جالب بگم، یه عالمه مثلا من کامنت دادن که آره این با رانت عموش وارد سینما شده و اینا. من 27 سال کار کردم، فکر کنم تعداد سریال ها و فیلم هایی که بازی کردم 100 و چند تا 102 تاست فکر کنم. حتی یک پلانم تو این 102 تا کار با عموم بازی نکردم. یعنی حتی یه کارم تو پسر عمو توی کمد گیر کرده داشت خفه میشه نرفته بودین عموتون صدا کنین بیاد درو وا کنه، می‌خواست بریم باهاش نقشم بازی کنین رو به روش. منظورم اینه که واقعا هیچ رانتی استفاده نکردم از این ماجرا، تو استفاده نکردم. شد خودت. مرسی سیامک جان، دو دستی تقدیم. خب چی بخونم؟ هر چی دوست داشتم؟ هر چی دوست داشتی. اوکی. یه دونه آهنگی رو من یه دفعه توی برنامه‌ای که تو ایران ضبط می‌شد خوندم، مردم خیلی دوست داشتن و همسرم هم این آهنگو خیلی دوست داره. اون همون میخونه. مال خانم اله است. برو چشمات چه مهربونه، رنگ آسمونه، دستات که چتر عشقه، به سر من یه سایه بونه، از چشمم میریزه عشق دونه دونه، قصه من و تو همه جا ورد زبونه، شعر عاشقونم میره خونه به خونه، چرا نازنین من خیال آفرین من، گل دست اینونه خودش پیش منه، حیف که دلش پیش دیگرونه. به به عجب صدای قشنگی و چه آهنگ قشنگی. اینجا الان بگین آقا صبح آدم نمیخونه. اجازه بدین من چیکار می‌کنی؟ هیچ یه لحظه گفتم شاید این انقدر الهام بخش بود این نوازندگی. میتونستی همین هم ادامه بدی. آره برای چی کتکت می‌زدن؟ این چه کاری بوده با تو می‌کردن؟ تو به این خوبی داشتی می‌خوندی. بازی که خوب، آواز که خوب، نوازندگی قربونتون برم. آشپزی چطوره؟ کباب خوب درست می‌کنم. خیلی خوب، چون در واقع مصاحبه این بخش مصاحبه رو به اتمامه. اگه خاطره قشنگی داری که حال کنیم ممیزی و خط قرمزم رد کنه و
چیز داشته باشه که بگو اگر نه باید بلند شی الان آشپزیت رو هم به ما نشون بدی چون همه بچه‌ها گرسنن و نهار میخوان. من بعد درست کنم؟ مهمونا مگه نگفتی الان کباب بهتر درست می‌کنی از همه چی؟ ما کلا مهمون که داریم ما فقط مواد اولیه رو میاریم مهمون منو از آمریکا آوردی اینجا کباب درست کنم. پس چی گفته بودن همه تو خیلی خوب کباب درست می‌کنی و ما در واقع با این گوشت و همه چیش آماده است. فقط نمایش خیابانی کار می‌کردم. خب بعد قصه نمایش این بودش که یک رزمنده‌ای توی جنگ صمیمی‌ترین رفیقش رو کشته. اشتباهی صمیمی‌ترین رفیقش رو کشته. یعنی تو میدونی که توی جنگ خیلی از این اتفاقات افتاد. خیلی از این اتفاقات افتاد. و این حالا میاد وسط خیابون و شروع میکنه داد زدن و میخواد این ماجرا رو تعریف کنه. بعد همیشه قبل از اینکه شما توی جشنواره و اینا اجرا کنین بعد بری بازبینی دیگه. بعد رفتم من بازبینی و خیلی اون کار رو دوست داشتم. اسمش فریاد بود. بعد اون چند نفری که اونجا بازبین بودن گفتن عالی بود فقط یه جاشو باید عوض کنی. گفتم کجاش؟ گفتن این نمیشه خودش رفیقشو کشته باشه، این باید عراقی‌ها کشته. گفتم آقا تمام گره نمایش مگه این خودش اینو کشته، اصلا غیر از این. من گفتم نه اینو باید یه فکری بکنیم وگرنه نمیتونه مجوز. منم ناراحت رفتم خونه و با جناقشون کشته. بعد بابام گفت چرا انقدر ناراحتی؟ گفتم بابا اینا برگشت من میگه که این نمیتونه خودش اینو کشته باشه و اینا. گفت خب. گفتم خب که من نمیتونم این اصلا قصه ما. گفت خب تو چی گفتی؟ گفتم بعد برم فکر کنم. گفت خیلی خب بهشون بگو فکرامو کردم حرف شما رو گوش میدم. گفتم خب بعد چیکار کنم؟ گفت بعد کار خودت اجرا کن. کردی؟ بعد رفتم کار خودم اجرا کردم که خیلی جالب بود. ما موقع پیکان داشتیم. خب یه دونه پیکان داشتیم. تمام جوایز جشنواره خیابانی رو من گرفتم. 4 تا جایزه اصلی برای همین کار. برای تک نفره هم بود کاره. خب کارگردانی و بازیگری و بدون مجوز داشته. کارگردانی و بازیگری و متن و بهترین نمایش رو گرفتم. یادم اون موقع یا 7 تا یا 8 تا سکه گرفتم بابت اون نمایش. بعد با خواهرم بهار رفته بودیم اختتامیه. از در اختتامیه اومدیم بیرون رفتیم جلوی یه دونه نمایشگاه پیکانو دادیم پراید گرفت. برزو ارجمند رو تشویق کنید. دمت گرم برزو جان. خیلی حال کردی. خیلی حال کردی. ممنون. خب شادی خانم امشب مهمونمون فقط برزو نبود. یه دونه مهمون و یه دونه ستاره نداریم. مهمون بخش موزیک. کیه بگو ببینیم. رفیق قدیمی، خواننده مورد علاقه، کار درست با آهنگ جدیدش. بسیار خونه. سوگند عزیز. تنگ دلم واسه کوچمون، بچه محله و خونمون، واسه وسطی و قای موشک تو زنگای تفریح مدرسمون. تنگ دلم واسه مهمونی ها، زخم تنم بد شیطونی ها، ذوق شکستن قلک پول، نصف جهان و بریونیاش. کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم و کاش میشد باقی این تلقین و کاش میشد، کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم و کاش
یادش بخیر چقدر قهر و دواهامون بود کوتاه، یه تار سفیدم نمیدیدم حتی تو موهام. یادش بخیر چقدر بیخیال بودیم اون روزا، فکر نمیکردم از خونمون بیایم این دور دورا. حیف چقدر قلبمون تنها مونده، ریشم و دردا سوزونده، شدم از این ور مونده از اون ورونده. حیف چقدر قلبمون تنها مونده، ریشم و دردا سوزونده، شدم از این ور مونده از اون ورونده. کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم و کاش میشد واقعی این تلقین و کاش میشد، کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم و کاش میشد واقعی این تلقین و کاش میشد. بسیار عالی، بسیار عالی. حالا قول داده که مهمون برنامه‌مون هم باشه و به زودی بیاد برای یه مصاحبه. دوستان و عزیزان اگر برنامه رو دلتون میخواد به صورت آنلاین تماشا بفرمایید. این هفته و این اپیزود روی کانال یوتیوب من فقط قابل تماشا هست. این کانال یوتیوب بنده است، میتونید اینجا برنامه رو به طور کامل تماشا بفرمایید. نظر، انتقاد، پیشنهادی هم دارید میتونید هم زیر ویدیو یوتیوب، هم توی اینستاگرام زیر پست شادی جان و پست من نظرتون رو بنویسید. هفته بعدم که دیگه اعلام میکنیم کی شانس داشته. شبتون بخیر، ممنون.